علیکم. داداش اینجا زمین فوتبال هست؟ حقیقت اینجا زمین فوتباله که مسئولین به چی دایورت کردن مشخص نیست که انجام بده، ولی فوتبالیست تا دلت بخواد هست. داداش فوتبالیست کجا بود زر میزنی؟ چی شد؟ یعنی الان شما اینجا فوتبالیست نمیبینی؟ نه والا. داداش قسم چرا میخوری؟ قسم نخوردم که زر میزنی. عرض کردم نه والا، یعنی نه والها. وال نیستین مگه؟ بله وال هستیم. والیم. ولی خب وال این دور و برا نیستیم. اصالتا شما وال کجایی؟ اصالتا که وال همدانیم، ولی وال معمولی نیستیم. بله راست میگه. بنده وال کاشیزوما هستم، ایشونم وال کیوایاشی. پس من با شما قرار داشتم؟ آره دیگه، تو اپلیکیشن میتیلیتی ما ایونت فوتبالی گذاشته بودیم، چون میدونی که هر کسی میتونه تو میتیلیتی هر ایونتی که میخواد بذاره یا تو ایونت دیگران شرکت کنه و پارتنر هم علاقه خودشو پیدا کنه. آها، خب پس پیشمت فوتبال شروع کنیم دیگه. نه داداش، ما فوتبالیستیم، مثل شما بازی نمی کنیم که مدل بازیمون فرق میکنه. بله راست میگه. فوتبال ما اینجوریه که ما یه مقدار آب تو دهنمون نگاه میداریم، بعد دهنمون میبندیم، بعد یه جور محکم تو خودمون فوت میکنیم اینجور که آب از سوراخ چولمون بدنه بیرون. چی شد؟ Varner Brothers picture.